نه قربان، اصلا اینطور که میگن نیست. ایشون داره دروغ میگه. حق با شیخ صاحبه، همچین چیزی نیست. شما کی باشی؟ من پدر اون بچه. اسم خودتو نذار پدر این بچه. پدر این بچه مرده. بچه های من یتیمن. شنیدی؟ پدرت دیگه مرده. بیا اینجا عزیزم. اینجا کسی کاری باهات نداره. بیا خودت بگو اینجا چه خبر بود. نترس عزیزم، به هم بگو. اونا میخواستن منو به زور بنشونن کنار اون عمو. منو کلی کتک زدن. خاله جوانم منو زد و اونا